ساب روتین ویومت. خیلی خوب، فرقی که ساب روتین یومت با ساب روتین ویومت داره در همین جایی که وارد خود سایت آباکوس بشید متوجه میشید. من اینجا میام، اینجا وارد قسمت آباکوس استانداردش میشم، وارد یوزر ساب روتین آباکوس استاندارد. هر چی که در اینجا میگردین قسمت ویومت براتون وجود نداره. برای قسمت ویومت باید برید توی آباکوس اکسپلیسیت خودتون بگردید، یعنی این قسمت کاری که اینجا وجود داره. پس تو آباکوس استانداردی که اینجا هستش و دارید میبینید قسمت ویومت وجود نداره، چون ساب روتین ویومت مربوط به آباکوس اکسپلیسیت هستش، یعنی حلگرهای سری میان ازش استفاده میکنن و وقتی خواستیم که از استپ اکسپلیسیت استفاده کنیم میایم از ویومت بر خودمون استفاده میکنیم. خیلی خب، پس تفاوت یومت و ویومت در همین هستش، فقط حلگرش متفاوته. خیلی خب، این چیزی هستش که در اینجا وجود داره. حالا به ما توضیحاتش رو داده، میتونید بخونید کامل متوجه بشید از چیزی که اینجا وجود داره. وارد این قسمت هم که میبینید که زده بیهیویر متریال، یعنی رفتار مکانیکی متریال، مربوط به رفتار در واقع حرارتی و نمیاد صحبت نمیکنه. خیلی خب، فقط مکانیکی هستش، مربوط به ویومت هستش. خیلی خب، پس یه خورده ساده تر هستش دیگه نسبت به یومت. یومت خیلی کامل بود، هم یومت ترمال رو بررسی میکرد، هم یومت رفتار مکانیکی رو بررسی میکرد که در جلسه قبل که در واقع در دو جلسه اومدم بهتون توضیح دادم و بهتون گفتم چه کار باید انجام بدید. خیلی خب، ساب روتین ویومتی که اینجا داریم میبینید رفتار مکانیکی متریال رو میاد به ما توضیح میده که حالا میخوام یک مثال الاستیک ساده ما هستش. خیلی خب، رفتار الاستیک ساده خود ساب روتینش اینجا همون چیزی که هستش اینجا دارید میبینید. بعد اینو برای خودتون کپی کنید و در قسمت ساب روتینی که میخوایم بنویسید برای خودتون پیستش کنید. خیلی خب، ماژولای مختلفی داره که حالا من مهمایاشو بهتون توضیح میدم، بعدش خودتون میتونید برید و از خود توضیحاتی که در سایت آباکوس وجود داره برید بخونید و کامل ازش یاد بگیرید. خیلی خب، اینجا مثلا ان بلاکی که وجود داره مربوط به اون تعداد نقاط ماده هر سی که در اون نقاط انتگرالگیری انجام میشه در خود مدلی که در نرم افزار تعریف کرده. حالا مثلا اندیر انشرش اون تعداد مؤلفه های نرمال و تعداد مؤلفه های اورشی هستش و گزینه‌های دیگری که حالا میخوام تو این مثال باهاتون صحبت کنم. استرس اولد هستش و استرس نیو هستش که اینجا در خود مثال بهتون توضیح میدم و با هم دیگه صحبت میکنیم. و استرین این کش هستش که اینجا برای ما وجود داره. تو این مثال هم در واقع در موردش صحبت میکنیم و تو ساب روتین نویسی اینا رو در واقع خواهیم آورد. استرین گام کرنش رو در واقع میاد برای ما مشخص میکنه. خیلی خوب، گام کرنش هست. خیلی خوب، پس اینم از توضیحاتی که در این بهتون دادم. حالا وارد خود آباکوس هم بشم و اون مثال رو براتون تعریف کنم. ابتدا در ماژول پارتش قرار دارم. پارتی که میخوام اینجا بزنم از نوع 2D هستش، دیفورمیبل باشه و شل باشه. اینجا میخوام بر حسب متر بدم. خیلی خوب، اینو 5 متر براتون انتخاب میکنم و اوکی میزنم و ایجادش میکنم. خیلی خوب، مربعی که میخوام یکیش در نقطه 0 و 0 باشه اوکی رو میزنم و یکیش هم در نقطه 1 و 1 براتون میزنم و ایجادش میکنم. این از مربعی که براتون در نظر گرفتم. حالا میتونید برای خودتون برید و اون رو به حالت فولی دیفاین درش بیارید. حالا میتونید این کارو انجام ندید چون مثال بسیار ساده‌ای هستش. من اینجا نیاز نیست براتون این کارو کنم. خیلی خوب، وارد ماژول بذارید اول این رو اوکی کنم و به صورت شل درش بیارم. بعدش میام تو قسمت پراپرتی براتون قرار میگیرم. اینجا متریال رو براتون میزنم. قسمت چون میخوام از حلگر اکسپلیسیت استفاده کنم حتما باید دنسیتی رو بهش بدم. خیلی خوب، دنسیتی که فولاد داره برام این عدد هستش و یوزر دیفاین هم اینجا باید براتون تعریف کنم. یوزر متریال ببخشید، یوزر متریالی که داره فقط در حد تعریف باشه برام بذارید تو خود ساب روتین نویسی اونو برام تعریف کنم. حالا مثلا میدونم که 2 ای به توان 11 هستش و یکیش 3 دیگه. خب اینجا نمیخوام حالا تو این تعریف کنم. در قسمت قبلی من میومدم تو خود ساب روتین نویسی اینو براتون تعریف میکردم و بهتون میگفتم اینجا نیاز نیست که اون کارو انجام بدم. تو خود ساب روتین نویسی که انجام میدم میام اونها رو تعریف میکنم. خیلی خوب، بذارید این روشم بهتون توضیح بدم که بدونید میشه. خیلی خوب، اینا چیزی نمی‌نویسم و اوکیش میکنم. اینم از پراپرتیش. حالا سکشن رو براش تعریف میکنم. سالید هوموژن باشه، کانتینیو و اوکی رو میزنم و از این سکشنی هم که داره به خود قطعه متریال رو میدم. دان رو میزنم و اوکیش میکنم. قطعه ثبت شد یعنی متریال داره. حالا میام وارد اسمبلی میشم. در اسمبلی اینو فقط قطعه رو میارم حالت ایندیپندنتش باشه، اوکی رو میزنم و ایجادش میکنم. وارد قسمت استپش میشم. استپی که اینجا میخوام تعریف کنم همونطور که بهتون توضیح دادم چون ساب روتین ویومت هستش حتما باید از داینامیک اکسپلیسیت برای خودتون استفاده کنید. خیلی خوب، اینجا کانتینیو رو میزنم. اینا رو نمیخوام حالا دست بزنم و تغییرش بدم، بذارید همین حالت برای ما باشه. خیلی خوب، اینو براش انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. اینم از ماژول استپ. دو ماژول اینتراکشن که نیاز نیست. وارد ماژول لودش میشم. لودی که اینجا میخوام تعریف کنم البته بعد باندری کاندینیشن بهش بدم. در قسمت اینیشیال میخوام اولی باشه. دیسپلیسمنت روتیشن کانتینیو رو میزنم. برای این قسمت یا این خطی که اینجا وجود داره کاملا براتون ببندمش. U1 و U2 رو کامل میبندم و اوکی میکنم. اینم از این قسمتی که باندری کاندینیشن بهش دادیم. یه باندری کاندینیشن هم به این قسمت میدم. حالا میخوام بر حسب نیرو باشه. خیلی خوب، دیسپلیسمنت روتیشن رو براش انتخاب میکنم. اینجا میخوام از استپ 1 بر من باشه. کانتینیو رو میذارم. این خط اینور رو براتون انتخاب میکنم. دان رو میزنم. فقط میخوام نسبت به محور وای برای من تحقیق کنه، یعنی U2 رو براش میذارم. عددی هم که داره من 1/10 میدم. چون از حلگر اکسپلیسیت استفاده کردیم من اگر اینجا اوکی رو بزنم به من ارور میده. حتما باید امپلیتیودش هم براش تعریف کنی. خیلی خوب، بذارید بزنم اوکی رو بزنم دیگه حتما باید امپلیتیود رو براش تعریف کنی. خیلی خوب، اینجا میام امپلیتیودی که داره از روی تیبلار هستش. کانتینیو رو میزنم. اینجا اینو میدم 0، اینم 0، اینجا اینم 1 و اینم 1 براتون در نظر میگیرم و اوکیش میکنه. اینم از این امپلیتیودی که برای این قطعه دادم. خیلی خوب، اینو روی این میذارم و اوکیش میکنم.
حالا برای ما اوکی شد و نیرو بهش وارد شده. حالا میام در قسمت ماژول مشی که اینجا میزنم باید از نوع استراکچر باشه، استراکچر انتخاب میکنم، اوکی، قطعه سبز میشه و میام در قسمت المنت تایپ خودم و حلگری هم که وجود داره از نوع پلین استرین باشه. میخوام کورنش رو براتون بگیرم، اینم استاندارد باشه و لینیر. خیلی خوب، اوکی رو بزنید و ایجادش کنید. سی دی هم که داره، اون سایزی هم که داره همین 1/10 برای من باشه، حالت دیفالتش اوکی هستش. خیلی خوب، مشو میزنم، یه چنین مشی برای این قطعه در نظر گرفت. خیلی خوب، وارد ماژول جابش میشم. جابی که اینجا میخوام تعریف کنم، باید برم و فایلی که در واقع ساب روتین ما هستش رو براتون اینجا اتچش کنم. خیلی خوب، کانتینیو رو میزنم. بذارید اول نامش هم تغییر بدم به ویو مت. خیلی خوب، این نامو براش در نظر میگیرم. مدل 1 ما هستش، کانتینیو رو میزنم و فقط اینجا باید بریم این قسمت و اینو روی 8 براتون قرار بدم که چون ساده تر بتونه به جواب برسه. خیلی خوب، اینجا فایلی که براتون ایجاد کردم رو که .4 هستش رو براتون اتچ میکنم. اوکی رو میزنم و اوکی خواهم کرد. خیلی خوب، اینجا پس اومدم جواب لازم رو براش تعریف کردم و فایلش رو براتون اتچ کردم. حالا اینجا بمونیم و بریم اون ساب روتین رو براتون بنویسه. خیلی خوب، اول وارد سایت خودم میشم. اون سایتی که اینجا برای ما وجود داره، اینو کامل برای خودتون یک کنترل سی بزنید و یک کنترل وی کنید و برید اینجا برای خودتون قرار بگیرید. خیلی خوب، کنترل سی میزنم، میام اینجا قرار میگیرم. این سایتی هستش که در واقع خود ویژوال استودیو ما هستش. خیلی خوب، اینجا میام کنترل وی میزنم و اون چیزی که اونجا کپی کردیم میام اینجا براتون پیست میکنم. خیلی خوب، ساب روتین ویو مت هستش. در مورد اینا هم اگر میخواید بدونید کاملش رو حتما وارد خود سایت آباکوس بشید و برید از روش بخونید که خیلی کاملتر و بهتر هستش. خیلی خوب، بعد از در واقع این خطر چه وجود داره میتونید برای خودتون پاک کنید و ازش استفاده نکنید. خیلی خوب، اینجا من اینو براتون دیلیت میکنم. اینجا حالا بعد اون چیزی که میخوای اینجا برای خودت بنویسی. اون میخوام مسئله الاستیک ساده رو براتون حل کنم. یه مسئله الاستیکی هستش. خیلی خوب، پس بعد اون الاستیک لازم رو بهش بدم و تعریف کنم که چی میخوام ازش که برای من رام بگیره. خیلی خوب، من سریع این کارو براتون انجام میدم، بعدش کامل بهتون توضیح خواهم. خیلی خوب، این چیزی هستش که بعد بنویسید. گفتم بعد از این شروع کنید به نوشتن برای خودتون. اول اومدم پارامترهای لازم رو براش تعریف کردم که مثلا گفتم زیروش برای من 0 هستش، 1 یا 1 به من داره نشون میده، 2 اینجا مثلا 2 هستش. پارامترهای لازم رو براش تعریف کردم. بعدش اومدم گفتم آقا اون قسمت یوزر دیفاینی که اونجا ننوشتم، گفتم میام اینجا براتون می‌نویسم که یه خورده متفاوت بشه نسبت به قسمت قبلی ما. پس میتونید اینجا هم تعریف کنید، نیاز نیست حتما برید تو قسمت پراپرتی و اونجا وارد قسمت یوزر متریالش بشید و اونجا برای خودتون بیاید این اعداد رو وارد کنید. هم میتونید در واقع اگر هر جور راحت هستید دیگه میتونید تو کد نویسی هم برای خودتون اون اعداد رو وارد کنید. پس اومدم ای و ایکس نیو رو اینجا براش تعریف کردم. بعدش اومدم چند تا متغیر براش تعریف کردم که مثلا تو میو ما برابر واسطش با این. خیلی خب، اینجا مثلا این روابط ساختاری الاستیک ما هستش که اون میو که مثلا اون مدل برشی ما هستش که حالا تو میو دو برابر مدل برشی رو داره به ما نشون میده که این مقدار هستش. خیلی خب، اونها رو اومدم براتون تعریف کردم. اینم لامدای ما هستش که اون ثوابت الاستیک رو میاد برای ما بیان میکنه. مثلا گفتم حالا مثلا ساختاری که داره به این صورت هستش، لامدا میتونید اینجوری برای خودتون تعریف. خیلی خب، بعدش اومدم وارد قسمت محاسبه تنشش شدم. گفتم که اگر آی بین 1 و آن بلاک ما باشه، بعد بیا بگو که مثلا روش محاسبه تنش این شکل هستش که گام کرنش و مقدار کرنش در ابتدای هر گام توسط نرم افزار وارد کد میشه و دو پارامتر در واقع استرس اولد و استرس نیویی که در این قسمت برام وجود داره، استرس اولد و استرس نیو اینجا دارید میبینید. حالا بذارید اول تعریفش کنم. استرس نیو و استرس اولد همونطور که بهتون توضیح دادم قبلا نگفتم بهتون. استرس اولدی که وجود داره مقدار تنش در ابتدای گام حل هستش و استرس نیو تنش آپدیت شده هست. خیلی خوب، این تنش آپدیت شده به چه شکل محاسبه میشه؟ مقدار تنش جدید میشه تنش قبلی به اضافه گام تنش که در اثر این گام کرنش ایجاد شده است که مطابق با روابط الاستیک به این شکل بر ما نوشته میشه. یک نکته هم که باید دقت کنید، برعکس ساب روتین یومت، توی ویومت کرنش برشی به شکل کرنش گاما یا مهندسی نیست و همون رابسون 1 و 2 هست. رابسون 1 و 2 حالا مثلا این 4 که مثلا اینجا وجود داره همون کرنش برشی هستش در حالت کرنش صفحه‌ای، یعنی این دیگه گاما نیست. مدول برشی درش ضرب نمیشه بلکه دو برابرش ضرب میشه. خیلی خوب، ساب روتین حالا من تو اون چیزی که در واقع خوندم یه نکته اونجا پی بردم، میگه آقا توی زیر برنامه یا اون ساب روتین ویومت چیزی به اسم ژاکوبیان نداره، چون توی حل سری حل معادل تعادل و همگرای حل معنی نداره اصلا. روی این اساس ما چیزی به اسم ژاکوبیان در ساب روتین ویومت نداره. خیلی خوب، پس اینم نکاتی که بهتون توضیح دادم و اینم چیزی هستش که بهتون گفتم چی هستش و چطور در واقع ایجادش می‌کنیم. خیلی خوب، پس اینم به این صورت برای خودتون بنویسید و حالا من در صورت توضیحاتم براتون میذارم، میتونید از اونجا استفاده کنید. خیلی خوب، کنترل اس رو میزنم، سیوش میکنم، میام در قسمت آباکوس خودم قرار میگیرم. خیلی خوب، حالا سابمیت رو میزنم ببینم ران میشه یا خیر. خیلی خوب، به حالت رانینگ در اومده، یعنی هیچ اروری نداده و منتظر میمونیم تا جواب رو ما بده. خیلی خوب، به حالت کامپلت در اومده و جواب ما کامل شده. پس اون ساب روتینی که نوشتیم کاملا درست بوده. خیلی خوب، وارد قسمت ریزالتش میشم. ریزالتی که اینجا داره حالا میتونید بزنید این قسمت تنشش رو ببینید. این صورت داره برام تغییر میکنه. حالا اعدادی که داره به این صورت هستش که 1.4 ای به توان 10 هستش و اینجا هم بیشترین مقداری هستش که امکان شکست در این قسمت وجود داره برای قطعه. خیلی خوب بچه‌ها، پس
اینم از ساب روتین ویومت که کامل بهتون توضیح دادم، ازش در واقع استفاده کردیم برای خودمون. حالا مثلا یوش هم به این صورت داره تغییر میکنه و بیشترین تغییر داره طبیعتا در این جلو هستش. خیلی خب بچه‌ها، ممنون که تا اینجا بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید توش و برید ببینید. تا قسمت دیگه شما رو به خدا بزرگ می‌سپارم. شما همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.